9 یک امتیاز رو نداد و اون اخطار رو پاک کرد داور و یک اخطار برای آریان سلیمی. دیگه اثری هم نداره، بیرون هم میره. اخطار بعدی هم بگیره فایده ای نداره و کار تمام میشه و آریان سلیمی موفق میشه به فینال راه پیدا بکنه. سالهاست در این وزن ما در فینال کسی رو نداشتیم و آفرین به این بچه خوش تکنیک و خوش فکر، واقعا جنگید و موفق شد به فینال برسه. اونجا باید در مقابل انگلیس قرار بگیره.